من از خودم ضربه خوردم، از مهربونی های بیجام، از دلسوزی های الکیم، از اعتماد کردن های بیدلیلم، از انتخاب های اشتباهم، از اینکه فکر میکردم آدم ها رو خیلی خوب میشناسم، از اینکه فکر میکردم چون من کاری به کار بقیه ندارم بقیه هم کاری به کار من ندارن، از اینکه فکر میکردم چون من خوب بقیه رو میخوام بقیه هم خوب منو میخوان. ولی من سخت اشتباه کردم، من از خودم ضربه خوردم. میدونی هیچ چیزی بدتر از این نیستش که پیش خودت و قلب خودت از خوب بودن خودت پشیمون بشی. من از خودم ضربه خوردم.